بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترام خدمت شما شاگردای عزیز، دانش آموزای بسیار مهربان ما. انشالله که همگی جور و صحتمند و سر حال باشد. عزیزان، به سلسله درس های قبلی امروز هم درس ما را آغاز میکنیم، اما درس قبلی را یک کوتاه مرور کنیم. درس روز گذشته ما شما در قسمت دو موضوع بود. یک حرکت دایروی یک نواخت بود، فرمولش هم تیتا مساوی به اومگا تی جمع تیتا صفر و فرکانسی را خواندیم امروز با زمان تناوب. زمان تناوب زمانی که یک دور مکمل را در بر بگیرد به تی کلان نشان میدادیم، واحدش هم ثانیه بود. فرکانسی تعداد دوران فی واحد زمان، واحدش هم عبارت از یک بر ثانیه یا هرتز بود. و امروز بخیر بحثی که ما شما میخوانیم حل سوالات درس‌های خواندگی ما شماست. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. کتابچه و قلمتان بگیرین و وظیفه خانگی حل سوالات نداشتین بچه‌ها؟ خوبه. همین فرمول ها بود. خیلی خوب. شما هم یک کار کنین، خدا کنه کتابچه و قلمتان آماده کنید، بریم به حل سوالات. از یک مثال کار میکنم در تمرین کتاب شماست. و سوال طور یاد کرده. تمرین کتابم که تمرین صفحه چند است بچه؟ صفحه 89. سوال چه قسم برای ما شما یاد کرده؟ گفتم موقعیت زاویوی ذره را که در مسیر دایروی حرکت میکند با رابطه تیتا مساوی است به تیتا مساوی است به 2 تی مربع مثبت 6 تی. اینه گفته به این شکل داده شده و به شرطی که در اینجا تی به حسب ثانیه باشه و تیتا به حسب رادیان. دو جزء خواسته. جزء اول سرعت زاویوی متوسطه در بین لحظات تی یک مساوی به 1 ثانیه، تی دو مساوی به 2 ثانیه. جزء ای سوال از پیش ما شما سرعت متوسطه خواسته و در اینجا بر ما داده که تیتا یک ما مساوی به 1 ثانیه و تیتا دوی ما مساوی به 2 ثانیه. این شاگردا. خب جزء بی سوال از پیش ما شما سرعت لحظوی را خواسته ولیکن زمان هم که داده تی سه مساوی به 3 ثانیه داده. خیلی سوال دو جز داره. با حل جزء اول سوال میریم. جزء اول سوال که به نام اومگا بار یاد میشد، از اثر دلتا تیتای بر دلتا تی پیدا میشد. دلتا تیتای بر دلتا تی، دلتا تیتا یعنی تیتا دو منفی تیتا یک تقسیم بر تی دو منفی تی یک. اول ما باید تیتا یک و تیتا دو را پیدا کنیم. در معادله حرکت به جای ار تی اگر قیمتی تی یک بگذاریم تیتا یک پیدا میشه. خیلی ما تیتا یک که پیدا کنیم مساوی است به 2 ضرب در جای ار تی زمان اولی را واسه میکنیم 1 مربع مثبت 6 ضرب در 1. خب میفهمین 1 مربع 1 6 1 2 1 2 6 1 هم 6 2 6 8 میشه. پس تیتا یک مساوی به 8 واحدش هم رادیان بر ثانیه. تیتا دو را پیدا میکنیم. تیتا دو مساوی به 2 است، در جای ار تی 2 را واسه میکنیم 2 ضرب 2 مربع مثبت 6 ضرب در 2. 2 مربع 4 2 4 8 و 2 6 12 8 12 مساوی به چند میشه؟ 20. واحدش رادیان بر ثانیه. تیتا یک هم پیدا کردیم، تیتا دو هم پیدا کردیم. نال شاگردا اومگا بار که پیدا کنیم تیتا دو منفی تیتا یک. تیتا دوی ما برابر با 20 است، تیتا یک ما برابر با 8. با مخرج تی دو منفی تی یک، تی دوی ما 2 است، تی یک هم 1. 20 که منفی 8 کنیم 12 میشه و 2 منفی 1 هم 1 میشه. 1 نوشته نکنیم مشکل نداره. خب سرعت رادیان است واحدش، مخرج ثانیه. پس آخرین جواب سوال ما مساوی است به 12 رادیان بر ثانیه. این شاگردا اینی شد اومگا یا سرعت متوسط زاویوی. سرعت لحظوی را گفته پیدا کنید. سرعت لحظوی که بود از دی تیتای بر دی تی پیدا میشه. مشتق اول زاویه نظر به
زمان پیدا میشه. یا هم گفته بودیم که در صورت لحظوی یک زمان داده میشه، مشتق جایز است. در صورت متوسط دو زمان است، مشتق جایز نیست. خیلی ما اگر مشتق بگیریم در نتیجه نوشته میکنیم که اومگا مساوی به از اینکه مشتق بگیریم از رابطه 2 ضرب 2 4 میشه، برابر با 4 تی مربع تبدیل به تی علامه مثبت توان از 1 از 1 6 میشه. مشتق از برابر با چند شد؟ 4 تی مثبت 6. نال شاگردا قیمت گذاری میکنیم. اومگا مساوی به 4 ضرب زمانی که دهی داده شده 3 است. 4 ضرب در 3 جمع چند؟ 6. در نتیجه اومگا مساوی به 4 تا 12 12 را که با 6 جمع کنیم 18 میشه. پس واحد از عبارت از چیز شاگردا؟ واحد سرعت زاویوی عبارت از رادیان بر ثانیه می باشد. اینی جواب که پیدا کردیم عبارت از سرعت چیز؟ این را به نام سرعت لحظوی یاد میکنه و اینی که پیدا کردیم عبارت از سرعت چی است؟ سرعت متوسط می باشد. شما این یادداشت بکنید، یک سوال تمرین کتاب شما حل شد. خب سوال دوم شاگردا از صفحه 91 کتاب شما هست، در کتاب حل شده. سوال طور یاد کرده که یک چرخ بازی اطفال افراد را در یک سطح افقی و در مسیر دایروی میگرداند، طوری که هر فرد حرکت دایروی یک نواخت دارد. اگر دوران کننده در هر 10 ثانیه یک دور بزند و شعاع چرخ هم برای هر نفر 5 متر باشد، سرعت زاویوی و سرعت خطی هر شخص را در این دوران کننده محاسبه کنید. خب دوستان گفته که هر 10 دوره به 1 ثانیه میزنه. خیلی زمان تناوبی برابر با 10 ثانیه می باشه. 1. دوم شعاع چرخ کار بود، آر برابر با چند؟ 5 متر بود و چیزی را که از پیش ما شما خواسته بود، یکی هم اومگا بود شاگردای نازنین و دیگری هم وی بود، سرعت زاویوی سرعت خطی. اینال ما شما چی کار میکنیم؟ اول پیدا میکنیم سرعت خطی را، زاویوی را. سرعت زاویوی عبارت از تیتای بر تی بود، یعنی زاویه تعیین شده فی واحد زمان. اینال چون این دور مکمل ساخته، این تیتا یک دور مکمل زاویش 2 پای رادیان است و زمان یک دور مکمل عبارت از زمان تناوب یا تی کلان است. پس خیلی اومگا مساوی است به 2 را خودش قیمت پای وزنه میکنیم به این شکل باشه، تی هم برابر با 10 ثانیه می باشد. این را اختصار میکنیم، 1 2 2 5 2 10 میشه. پس در نتیجه ای برابر با پای بر چند؟ پای بر 5. این واحد اندازه‌گیری زاویه رادیان است، واحد اندازه‌گیری زمان ثانیه. پس دوستا این 5 پای بر 5 رادیان بر ثانیه عبارت از سرعت زاویوی است. سرعت خطی را که پیدا کنیم به وی نشان میتیم. وی مساوی بود به آر ضرب اومگا. اینا شاگردا در نتیجه نشته میکنیم که آر شعاع چرخ میگفتیم که 5 متر است، ضرب میکنیم همراه اومگا. اومگا عبارت از پای بر 5، واحدش هم سرعت رادیان و مخرج هم عبارت از چی؟ ثانیه. خب پس وی مساوی به، یعنی 5 با 5 چی میشه؟ خلاص. پس وی به اندازه چی است؟ به اندازه پای. و متر ضرب رادیان مساوی به متر است، یا میگیم هرگاه واحد یک زاویه ذکر نشه و رادیان است، ما میتونیم اینجا واحد ذکر نکنیم، یعنی پای بر 5 ثانیه بگیریم. پس متر کدی پای ضرب میشه برابر با پای متر در مخرج هم ثانیه. خیلی خلاصه واحدش متر بر چی است؟ ثانیه. قیمت پای هم میفهمین که 22 بر 7 است و قیمت تقریبیش هم 3.14. پس نشته کردن میتونیم 3.14 واحدش هم متر بر ثانیه می باشد. اینی را به نام سرعت چی میگه؟ اینی دومی به نام سرعت خطی پیدا شد دوستا و اینی هم به نام سرعت زاویوی بود. سرعت چی؟ زاویوی. این شاگردان یک تکرار میکنم. گفته که هر 10 دوره به یک گفته هر 10 دوره به 1 ثانیه طی میکنه و همچنان شعاع چرخ هم برابر با 5 متر است. اومگا را پیدا کنید همراه وی. اومگا تیتای بر تی بود چون این دور تکمیل شده و پس 2 پای بر تی کلان استفاده میکنیم، 2 پای خودش
و تی هم قیمتش برابر با 10 بود، اختصار کردیم پای بر 5 رادیان بر ثانیه. این میگه سرعت زاویه‌ای. سرعت خطی که از شعاع ضرب اومگا پیدا میشه. شعاع را داریم 5 متر، به سوال داده بود. اومگا را داریم پای بر 5 که پیدا کردیم، اینجا 5 با 5 خلاص، جواب پای میمونه. متر ضرب رادیان بر ثانیه خود متر بر ثانیه همیشه. یا قیمت پای 3.14 بود، 3.14 متر بر ثانیه. این به نام سرعت خطی یاد میکنه. خب دوستای عزیز، دو تا مثال که به شما کار کردم مردوش مربوط به کتاب مکتب شما بود. انشالله که مثال داره یاد گرفته باشید، مشکل به درس باقی نمانده باشه. درس را یاد گرفتید؟ نبود مشکل؟ خوب گپ است. خیلی دوستای نازنین، در خانه که رفتین یک دونه مثال به صفحه بعدی کتاب شما هست و او را شما حتما به صفت کارخانگی خودتان کار کنید. صفحه 92 کتاب است. اگر دیدین که حل نشد باز فردا بگین، ان شاء الله بسم خودم امرای شما همکاری خود کردم. و درس امروز ما اینجا به پایان میرسه عزیزایم. ان شاء الله که درس یاد گرفته باشید، مشکل بر شما نمانده باشه. واقعا خب شما را به خدای پاک میسپاریم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.